نابودی اسرائیل نشان جانمان کمترین چیزی که در راه اسلام بخوایم فدا کنیم. اتحاد ما باعث قوت قلب رزمندگانمون میشه. او همراه رهبر شهیدش بود. با زندگی رهبری زندگی میکردن. هر جوری که رهبر بود دوست داشتن همونطوری زندگی کنن. یکی از آرزوش همین بود که در کنار رهبر باشه با رهبر. فراز میدونی مامانت سشوارشو کجا میذاره؟ نمیدونم، فکر کنم نداره سشوار. ای بابا، آمریکا و رژیم صهیونیستی در این راه هستیم. سشوار خودمون به نظرت تو کدوم چمدونه؟ نمیدونم، اونو که خودت جمع جور کردی. مردم گفتند وظیفه من اتحاد همدلی. همون اتحاد داشته باشه دشمنمون بیست. خودمون باید دل سربازامون که دارن میجنگن و مطمئن سارا؟ امنیت برقراره. شهید مصطفی نکویی سارا؟ فرزند ایران دارم میان. چی؟ مامانم اینا به خدا دارن برمیگردن. دختر خالم تو گروه پیام گذاشته هر وقت رسیدین خبر بدین. پاشو جمع کن. بهت میگم جمع کن، تازه داری پر میکنی؟ محافظ باشه سردرد میگیرن. این پیام من دیر دیدم، معلوم نیست کی راه افتادم. ممکنه هر آن بیان تو. گوش میدی چی دارم میگم؟ فریبا با آشونه زودتر از 10-11 را نمیافت. بابای من 6 صبحی، هادی هم که باشه میشینه پشت فرمون گازشو میگیره میاد. نمیتونیم ریسک کنیم. زود باش. سارا پاشو دیا. اصلا چرا اینقدر زود دارن برمیگردن؟ مگه آتش بس اعلام کردن؟ یاد نمیاد جنگ قبلی هم مامانم یه روز اومد به خونه سر بزنه؟ تو جنگ 12 روزه روز چندم مامانت اومد؟ الان امروز روز چندم جنگ فراز؟ سارا انقدر بیخیال میشینی داری منو هرس میدی. برون در همون باز بذار دیواراش خوشه بخارش بره. بدو. فراز الان فرض کن جمع کردی، کجا میخوایم بریم؟ دوباره باید کلی پول هتل بدیم؟ تو اون هولا رو اونجا بردا، نمیخواد به این چیزا فکر کنی. من خودم یه گلی به سرم میریزم. فقط بدو زود باش. بگیر اینو. پر نزن سارا، چشم بنداز چیزی جا نمونه. نه من باید دارم دیگه. اینجا رو باش سارا، یه وقت به یه چی دست نزنی ها. خب حالا جمع میکنیم. آره جمع میکنی. این چمدونا رو بیار بذار دم در، کوله ها رو هم بردار از اونجا. پشت سر درارم ببند. فقط بدو سارا. باشه. هر چی رو میزم هست جمع کن. اینقدر به من دستور نده. کجا؟ تازه دم کردم. برسان آبرو شرفمون رفته. تو این وضعیت چایی میخوری؟ اینجوری اولم میکنی غم به پر تو گلوم خفه شم. اون موقع هم آبرو و شرفت رفته، هم یه جنازه مونده رو دستت. آقا فراز ببین این لجی که الان داری نمه نمه شوش میکنی وقتش نیستا. یاری بده شر درست نکن اینجا واسه من. وقت یاری و یار کشی تموم شده. آقا من اصلا دیگه نیستم. مگه ما این ماجرا رو با هم شروع نکردیم؟ خب با هم یه جوری تمامش میکنیم دیگه. اینا برسن باید دود بشیم بریم تو هوا. من نمیتونم تو چشای آقام نگاه کنم. کمک کن دیگه. هرچی کمک کردم بسه. آب جوشو چرا خالی کردی؟ میخواستم بریزم سرش. خب اینو الان خالی نکنم که بفهمن کتری داغ بوده. ببین چه وضعیتی درست کردی برای من. هی پا پس میکشی هر جا به نفعت نیست، بعد میگی کمک کردم. عین یه آدمی شدم که تو چاه 5 متری گیر افتاده، با خواهش تمنا یه تناب 3 متری میندازی جلوش. کجا؟ از جلوی مغازه عباسعلی با 4 تا چمدون خرکش میخوای پرواز کنیم بریم نبینتمون؟
اون بنده خدا هم که 24 داره اینجا رو میپاد. خاطر آقامو میخواد، به خاطر همون حواسش به خونه است. میدونم خاطرتون رو میخواد. روز خدافظی هم دیدم چجوری صف بغلت کرده بود. چقدر ازت سوال داشت. آقای مهندس فراز استارتاپ چیه؟ آقای مهندس بخوام مهاجرت کنم کانادا از کجا باید شروع کنم؟ چجوری برم؟ شب میریم. آره. قشنگ همه چی رو نگاه کن، همه چی رو جمع کن، چیزی نمونا. اونم بشو بذار سر جاش. بدو. خدای نکرده به چی دست نزنی ها؟ وسایل خودم زیاده. آره میدونم. اون دیگه چرا وایسایی دم در؟ حالا تا کی باید اینجا بمونی؟ نه ترسیات نمیمونیم. اینو چرا آوردی؟ چیکار میکنی سارا؟ ها؟ چی؟ چی میخوای بگم؟ بابا کار داره. خب چی میخوای بگو به من؟ چی بابا الان پیداش میکنم. اینجاست. اومدن. بیا. دیدی گفتم بیا اینور. خاموش کن رو الان میبینن. بفرمایید. اون زبونش خرابه، بذار من باز کنم. بیا دایی بیا. بفرم. پسر رسیدیم، بیا پایین دیگه. بودو. خب ببین کدوم مال مامانتی هست، جدا کن. یواش. بابا اصلا ما چرا برگشتیم اینجا؟ یه زود باشین، معطل نکنین دیگه. باش. خب چی دیگه بگم؟ این مال ماست؟ آره. داروام. ها؟ داروام. تو من گذاشتم توی اینجاست. پلاستیک میواست. بیا. فری جان. بیا. اینم بر تو. آمپول تو چانش. حواسم هست. اسکوتر بچه. باشه بدش به من. شما خسته. کجا بچه بدخواب میشه؟ نه خب ما میریم خونه خودمون. یه چیزی دور هم میخوریم بعد میری دیگه. نه اینجا یکم ناامنه. زندایی من به دایی میگم بیا بریم خونه ما، اینجا یکم ناامنه. این بر پاسگاه، اون بر کلانتریه، چه میدونم پادگانه، بریم اینجا نمونیم. بمبارونای اندیمش که ندیدی. اگه مرگمون رو محرمون کرده باشه هر کجا فرار کنیم فایده نداره. اگرم قسمت نباشه زیر بدترین آوارا سالم میایم بیرون. آدم بخواد بمیرم خونه خودش بمیره بهتره. فری جان چیکار کنیم؟ چه حرفی شما هم هی مردم میکنین؟ بیشتر ترس میندازین تو جون آدم. نیکان بیا اینا رو ببر بالا مامان. بیا مامان اصلا ما میریم. هادی ماشین رو روشن کن. شما بچه داری؟ حق داری، بایدم بترسی. تو بچه نداری؟ من چی هم الان؟ حالا این دختر شما نیست؟ پرورشگاهیه؟ آی منک هادی. هادی من امشب حوصله پخت و پز ندارم. بیا تو وسیله بچه‌ارم. موندنی شدیم دایی ما. هادی. بله دایی چی شده؟ بابات با هادی چی کار داره؟ یه چیزی میخوام بهت بگم، فقط به کسی نگو. باشه جانم. آقا بیا فردا رو بیخیال شیم. یعنی چی بیخیال شیم؟ بابا خودمون رو اذیت نکنیم. من که میدونم وضعیتم چیه. چه حرفی میزنی دایی؟ ما این همه را کوبیدیم از اندیمشک اومدیم اینجا زیر این بمبارون که برسیم فردا ببریمت واسه آزمایش. تو میگی بیخیال شید؟ میخوام بچه‌ها نگران نشن. خب شما میخوای بچه‌ها نگران نشن؟ بیا بریم فردا پت اسکن تو بده، خیال همه رو راحت کن دیگه. بیا بریم دایی، سخت نگیر. بیا
پت اسکن چیه؟ بابا رو دیدی سارا؟ چرا اینجوری شده بود؟ لاغر شده بود، آب رفته بود اصلا. چند وقته بابا تو ندیدی؟ الان یه 2 ماهی شد دیگه. وای خاک تو سرت فراز. با این گندی که تو زدی منم نتونستم خدافزی کنم. چی کار به من داشتی؟ خب خدافزی تو میکردی. چی کار میکنی دوباره؟ موام هنوز خیسه، کلا فایده نداره. یعنی باورم نمیشه الان. بابا صداش بالا نمیره که. سریع شارژر تو میدی؟ سارا بدبخت شدیم، گوشیمو بالا جا گذاشتم. فریبا هادی یکی مونه بگیره. بابا یکی مونه بگیره. بابا دایی 40 سال پیش گرفته تت دیگه. هادی مطمئنی خونه جا گذاشتی؟ بابا همینجا زده بودمش تو شارژ، یادم رفت برش دارم. آی بچم فراز تا الان 100 بار زنگ زده، میدونم نگرانه. عمران اون اگه زنگ بزن بود فوقش زنگ میزد به من، نه زنگ میزد به هادی، نه که اونجوری هول هولکی بی خدافزی ول کنه بره. اوی منچ فریبا. اونجای بگرد اونجا نیست مادر من، نیست. ببین نیست. یه جوری فراز میکنه انگار این فراز چه گلی به سر ما زده، چه تاج طلایی به سر ما گذاشته. شما هم موقع رفتنش هیچ روی خوش بهش نشون ندادیم؟ مادر من تو خودت خوب میدونی من چی میگم، این دهن منو وا نکن. یادت رفته قبل رفتن چی کار کرد؟ بعدم موضوع اینقدر جلو هادی باز نکن، زشته. اسکوترم. هادی یانم. اسکوتر بچه. نیکان بابا نیکان آقا پسر برو یه اسکوتر خواهرتو بیارت. بابا فراز هیچی تو دلش نیست. هر چند میگه تو و آقات و بقیه نباید هیچی ازش به دل بگیرید. ترجیح میدم با کسی طرف شم که حرف دهنشو بفهمه، نه اونی که هیچی تو دلش نیست. آخ منک. صفر 938. هادی جان شمارم چقدر بود؟ چقدر بود چیه؟ دارم میگیرم. نه الان مسخره میکنی؟ شمارم چقدر بود؟ الان دارم میگیرم. از صبح تا حالا میگی دارم میگیرم بگیر دیگه. نزدیک بود. این یکی خیلی نزدیک بودا. به نظرت کجا رو زد؟ من از اولم گفتم اینجا ناامنه، بیایید بریم خونه ما. اینجا بخوایم بمونیم باید بریم تو زیر زمین. ما تا گوشیم پیدا نشه هیچ جا نمیرم. شما گوشید وصل به اسرائیل و آمریکا ها، چون تا شمارت گرفتم موشکشون زد. زنده جاسوسی؟ منک. بابا چی بابا؟ نور موشک خود به پنجره انباری. عزیزم بیا تو بغل بابا. بیا اینجا. ای دورش بگردم من. نترسیدی که تو؟ ها؟ نه اصلا تو مردی شجاعی. دایی انقدر نترس پسرم، انقدر ماشاءالله شجاعه. یک صدایی هم داره. یه دهم بخون ترسمون بریزه. شده نم روشن. نه این چیه؟ اون قشنگه رو بخون. دست سمکوی دیمالی. اصلا به گوشی مامانت چرا دست زدی؟ بابا حواسم نبود اون وسطا چسبیدی به دستم دیگه. بعد مگه ندیدی کانال خودمون یه خط در میومد؟ خبر مرگم داشتم، خبر فوری چک می‌کردم. بعدش هم اگه نگاه نمی‌کردم الان از کجا فهمیده بودیم اینا دارن برمیگردن؟ وای چیزی نیست، این پدافند خودمونه. فراز اینجا کشته بشیم هیچکی نمیفهمه. سارا جان مادرت هول نکن، بذار من یه فکری میکنم الان.
شب فریبا و هادی میرن. خب من میرم بالا، گوشی مامانو میذارم سر جاش، گوشی خودمو برمیدارم، همونو برمیگردیم دوباره هتل. فقط پول نقد نداریم که اونم عیبی نداره، دوباره دلار چنج میکنیم، چاره ای نیست. فردا صبحم زمینی راه میافتیم میریم ارومیه، خوی، مرز رازی، از اونجا وان، آنکارا، فرانکفورت، فرودگاه، رسیدیم تورنتو. تمام. شما فعلا از تورنتو برگرد تهران. الان تو این وضعیت با این همه چمدون اولین سه بازرسی بهمون گیر میده. اون موقع باید چیکار کنیم؟ چمدونا رو باز کنیم، دونه دونه چیزایی که چیدم رو در بیاریم، دونه دونه چک کنن، بعد من دونه دونه بچینم سر جاش. 4 تا چمدون، 2 تا 23 کیلو. حساب کن. اوه سارا خب بگردن، چیزی نداریم که. چیزی نمیشه بابا. دستشویی داره. الان آخه خب چیکار کنم؟ سردم میشه دستشویی میگیره. نه به خاطر سرما نیست، به خاطر اون چای داغایی که 10 تا از صبح میخوردی. من نمیدونم بخوای برسی تورنتو چیکار میخوای بکنی؟ اونجا روز گرمش هم یخبندونه. آخ گفتی یخ یادم افتاد. یه چیز دیگه هم جا گذاشتی. فریبا شیویت بریزیم یا سبزی پلویی؟ فرقی نداره مادر من. خب چند تا تونه ماهی از تو کابینت در بیار، داری نگاه میکنی ببین شاید گوشیمو پیدا کنی. آخه گوشی تو کابینت چیکار میکنه؟ ها اون که حواسم دارم شاید گذاشته باشم. نیست مادر من، این تو نه تونه ماهی هست نه گوشی. چند تا هست درست بگرد، کابینت بالاییه بگرد، اوبریه بگرد. فراز الهی مادرت بمیره. چه خبره؟ چی شده؟ چی شده؟ باقالی فراز و سارا، سبزی پلوی فراز و سارا، سبزی قرمه فراز و سارا جا مونده. وای وای وای. حسود هرگز نیاسود فریبا خانم، رفت دیگه. عجیبه اون روز اومد همه اینا رو برد. دیدی حواس ندارم؟ دیدی آدم رفت بتم اینا رو دست بچه با خودش ببره؟ به نظرتون حالا فراز اینا تو قربت دارن چی کار میکنن؟ قلبم داره 60 تا تیکه میشه بفهمید. تا حالا اینقدر ازش بیخبر نبودم. الان فراز داره بهم زنگ میزنه تو رو خدای گوشی رو پیدا کنید. بابا غیر از خونه کجا میره میگه؟ زندایی فراز باید خودش عقلش برسه. وقتی اینجا جنگه اینترنت قطعه، همه چی قطعه، اون باید به ما زنگ بزنه، ما که نمیتونیم بهش زنگ بزنیم، بعد شماره هم نداریم ازش. بابا خیالت از بابت اونا راحت، خدا رو شکر قبل جنگ رفتن. بابا اونا الان کلهشون داغه، جاشون خوبه، برای ما گریه کن، الان موشک میاد میخوره تو سرمون. آی منک آی. هادی مامان برنج تو آب کش کنم، تونه ماهی هم نداریم. نداریم که نداریم، کوف بخوریم. بابا یه برنج تخم مرغ میخوریم بره دیگه. با هادی بپر، عباس علی تونه ماهی بود. عباس علی کارت مالی. کارت منو بردارید. بابا شکم و هر چی توش بریزی نمیگه دستت درد نکنه، هر چی از دور هم میخوریم دیگه. سارا مخرسن بیچاره رو میکنی با این خونات. کجا موندی؟ بیا دیگه. کجای 2 ساعته با این کونات؟ چرا گرفتش نمیدونی تو؟ بابا
مگه قرار نبود غذا پلوتون باشه؟ بابا جون تون تموم شده، به جاش نیم پلو رو بخور. بخور خوشمزه است. ماست میخوری؟ من بهش میدم. میدی بابا. بیایست. من میگم از این دوغ به من بده. آره دست شما در نکنم. بسم الله. بفرم. خیلی ممنون. یه لیوان آب بخور. میگن وقتی غذا گیر میکنه گلوی مادر یعنی که از بچه هاش گشنه است. من که خدا رو شکر خوب دارم غذا میخورم. زندگی جان اون بر همه چی فت و فراوونه. غذای ایرانی هم هست، نگران نباش. بفرما. غذا تو بخور. ولی حتما بچم فراز گشنه شده. فراز آجیلامو. آره آفرین بهت. من نمیخورم. خوش به حال تو. انقدر دلت گنده است تو این وضعیت میتونی. من چیه گلوم پایین نمیره. قندم بیفته سردرد میگیرم ها. بله در جریانه. چیکار میکنی؟ گوشی مامان این مرورگر داخلی ها نصب کردم. نوشته که تصویربرداری پت یه وسیله تشخیص قوی است برای علل نهفته بیماری. این نوع پزشکی تصویربرداری از موثرترین روش‌های پزشکی هسته‌ای برای تشخیص سرطان، بیماری‌های مغز و قلب و سایر بیماری‌هاست. ایشالله هیچی نیست. همه این روزا میگذره. فراز میدونی دلم چی میخواد؟ باز چی میخواد؟ شام عروسی، جوجه، کباب، بوی تاف بیاد، بعد نوشابه مشکی تگری یخ، بعد لباسای خوشگل پف پفی، آرایشای اکلیلی، ارگم بیاره. آخه سارا الان تو این وضعیت موشک بارون یعنی تو 8 سال هیچ که عروسی نمیگرفته؟ چی؟ فراز آقا هادی سکوت بیبر. ای قربونت برم من بابا. یواش بری عزیزم، نیفتی زمین. این چیه دایی؟ نکن دیگه دایی جان. زندایی میبینی شاکی میشه. بسات خوب نیست این. بابا این که میخواد منو بکشه بذار کیفشو ببرم. آخه این شما رو نمیکشه. اون ریه دور از جون شما رو میکشه. بعد جلو بچه میکشی زدی به سیم آخر آدایی. هادی جان چیزی هست که بخوای بهم بگی؟ نه چیزی نیست. چرا هست؟ نمیخواد مراعات حال منو بکنی. میدونم فریبا خودش روش نمیشه بیاد بهم بگه. ولی من همه چی راجع به مغازه فهمیدم. از کجا فهمیدی دایی؟ پسر خوب، قبل از اینکه فراز بره بونگا امضا کنه من همه چی رو میدونستم. شما که میدونستی دایی چرا جلوشو نگرفتی؟ چرا گذاشتی اون مغازه رو بفروشه؟ هی فودون. چی کارش میکردم؟ اونم سرمایه میخواد. بعدشم میخوای رسواش کنم؟ از چش مادرش بندازمش؟ اول زندگی از چش زنش بیفته؟ آخه به زنش گفته بود مغازه مال خودمه. آقا فراز شکر خورده همچی حرفی زده. دایی جان خاک تو سرت فراز. چند بار قراره بیاد از شما پول بگیره ببره برید به بار؟ چند بار قراره بیاد سهمشو بگیره؟ ببین من از این ناراحتم که آقا فراز فکر کرده زرنگه. بی سر صدا بلند شده رفته اون مغازه رو فروخته، پولشو چنج کرده گذاشته تو جیبش و رفته. بعد این فکر کرده ما تا ابد نمیفهمیم. جوونه، جاهله. با این که از دستش دل خورم دلم براش تنگ شده. هنوز 10 روز نیست که رفته. دلم براش یه ذره شده.
برای اون خنده‌هاش. وقتی میخندید دندوناش میریخ بیرون. فراز بخند. ول کن سارا. بخند. اونجوری که آقا جونت میگه. به فریبا هم بگو نگران سهمش از مغازه نباشه. عادی صدا چی میگی؟ یه برنامه فیلتر شکن اومده 10-15 تومن قیمتشه، میذاری رو گوشی همین الان میتونی با فراز حرف بزنی. از کجا من برم الان فیلتر شکن؟ مگه چیزیه که من برم از سر دکه بگیرم سر خیابونتون بیام؟ زنده الان توی شرایط اصلا هیچی جواب نمیده، فیلتر شکن اصلا گیر نمیاد. ما اگه امشب با پسرم حرف نزنم دق میکنم. اوی ننک هادی. آخرش هم شد آی منک هادی. هادی بدبخت چه گناهی کرده؟ پاشو برو گوشت برده بیار. گوشیم رو حالت پروازه. میدونم کار دارم، برو برده بیار. برو دیگه. ولی با این لفظ نبود ولی محتواش همین بود. رد کرد قضیه رو. این پسر خیلی کارش درسته. اونا اصطلاحا بهش میگن کمپین نظامی، کارزار نظامی، این برنامه نظامی. بابا چطوریه؟ بس درست بشین. درست بشین پرنو سوراخ کردی. ولی میتونه 3 هفته، 6 هفته یا 8 هفته. به خدا فرازه. صدای اینو کم بکن. جاییه که ایشون الان وزیر جنگه. ساکت. دست تمام ژنرال های پنتاگون وایساده. ماما دیدی گفتم فرازه. خب حرف بزن به جای کار. الو فراز قربونت برم، من شرمنده تو رو خدا دیگه زنگ زدم. فراز 1000 بار مردم و زنده شدم، چرا زنگ نمیزنی ولک؟ ببخشید، حق داری به خدا. از زمین تا آسمون حق داری، شرمندتم. خوبه؟ جاگیر شدین؟ سارا چطوره؟ میگم فراز میگن اونجا خیلی هوا سرده رسی؟ سارا هم خوبه مادر، اینجا که همیشه سرده. بابا تو رو به خدا انقدر جوش ما رو نزن. کارو کاسبی خوبه، خورده خوراکتون خوبه؟ بگو هادی کارت. خدا سر شاهده از صبح تا شب فقط براتون دعا میکنم. دور سرت بگردم من. آره کار کاسبی هم خوبه. ول کن ما رو. اوضاع جنگ چطوره اونجا؟ میگن خیلی دارن تهرانو بدجور میزنن. آره نگران نباش، هیچ خبری نیست. الان همتون خوبین؟ خودت آقا جون، بچه‌ها، فریبا، هادی؟ همه خوبن. اتفاقا فریبا و هادی اینجا. بگو هادی میخواد با حرف بزنه. بگو هادی میخواد با صحبت کنه. آقای فراز خوب در رفتی ها، دلار کشیده بالا. بیا سلام کن. بودو سلام کن. سلام دایی. آقا فراز چه عجب زنگ زدی؟ علیک سلام. فراز من کارت دارم ها بعدش. سارا هم سلام میرسونه. سلام به همه برسونید. مادر الو گوشیو بده به آقا، میخوام باهاش حرف بزنم. خب دیگه بگو نوبت من دیگه. میگه میخوام با آقام حرف بزنم. تو آقایی؟ الو باشه، الان گوشی میدم که با آقات حرف بزنه. من دارم تلویزیون نگاه میکنم. شنگ حرف بزن دیگه، الان نیسته. بیا دایی برو صحبت کن. قربونت برم بابا جون. باش. الو یا اول فصل. یکی خیلی نزدیک بود، نترسیدیم. الو قطع شد. وای قلبم وایساد. قطع کردی؟ آره بابا قطع نمی‌کردم که صدای موشکی رفته بود بالا. شانس ما رو ببین. چی فکر می‌کردیم چی شد؟ خواهشان تو دیگه فکر نکن با سروغمون در بیادا. چی داری میگی تو؟ اگه آیدی کالر رو چک کنن که میفهمن. آیدی کالر خونه ما خرابه، بعدش هم اگه 1% بفهمن میگه با گوشی تو زنگ زدی، پول رومینگش هم داریم میدیم. چقدر تو دروغ میگی؟ دلم برای مامانم تنگ شده. خب بیا بهش یه زنگ بزن، یه خبری ازش بگیر. بیا. نمیشه. نمیتونی از این ور رعد و برق بزنی از اون ور نباری که، بگیر دیگه. آخه من نمیتونم مثل تو خوب دروغ بگم.
ولکن نیستی ها. من هر کار کردم به خاطر جفتمون بوده. تو اگه آدم مهاجرت نبودی برای چی من انداختی وسط؟ مهاجرت میخواستم ولی نه اینجوری با دروغ. هی میگی دروغ. چه دروغی گفتم من؟ چند تاشو بگم؟ گفتی مغازه مال تو نبود. پول وکیل دادم. مگه یادت نیست چند بار ریجکت شدیم؟ باهاش پول وکیل دادم. به همه گفتی هفتم پرواز داریم، دو شبم که رفتیم الکی پول هتل دادیم. بلیط ما کی بود؟ نهم. خب اگه نهمی رفتیم ممکن بود گنده ماجرای مغازه در بیاد. من خبر مرگم گفتم 2 روز زودتر بریم که دیگه کسی پیگیرمون نشه. چقدرم که نهم رفتیم. بیچاره مامان من که فکر میکنه دخترش الان کاناداست. اینم شانس خراب منه دیگه. اینکه دوباره جنگ شد تقصیر منه؟ از نظر من همه چی تقصیر توه. سارا بیا زنگ بزن یه از با مامانت حرف بزن. زنگ بزن. الو ماما سلام، خوبت؟ گریه نکنه، تن به خدا گریه هم میگیره. ما خوبم خدا رو شکر. بله سرده. جایی که فراز گرفته زیر زمینه، یه خوردک سرده ولی خب خوبه. ماما یزدم زدن پارک کوهستانا. خدا لعنتشون کنه. ماما من خیلی نمیتونم حرف بزنم، باید قطع کنم باشه؟ دوباره بهتون زنگ بزنم. We will be landing Pearson International Airport. We're filming. سارا پاشو خواب میگی. پاشو سارا هادی نرفتم. پاشو با جمع کن. بیدارشم سردرد میگیرم. پاشو بس دارم میگم باید بریم همین الان. خودو رفت شبه. عباس علی اگه ببینتمون چی؟ بابا ولش کن اونو. الان من باید به اونم فکر کنم. یه جوری باید رد چیم بریم دیگه. الان فرقی نمیکنه. پاشو. کاپشن خودتو بپوش. بیا اینو بگیر. چشم بنداز چیزی جا نمونم. خودت تو عرض چیه؟ کیو چرا نبردم؟ اینجاست. چایی. بله میدونم سردرد میگیری، من میدونم. سارا گوشتی دقیقه بده. بیا. مامان سلام، صدامو داری؟ سلام فراز. ها دارمت. میگم شما خوبی سالمین همتون؟ من شنیدم سمت شما رو زدن. ما خوبیمون هیچیمون هم نشده. شما خوب باشین ما هم خوبیم. میگم فراز چرا یواش حرف میزنی؟ خب قربونت برم اینجا ساعت 2:30 شبه. سارا هم خوابه واسه همون. خب بیدارش کن بعدن خیلی سلامشو برسون.
میگم من نه که دیشب یهو قطع شد تلفن، گفتم دوباره زنگ بزنم یه وقت نگران نشین. اونت برام خیلی کار خوبی کردی. نه جنگه، فکر کنم خطا به خاطر همین قطع وقت میشه. دورت بگردم فراز، سبزیات اینجا مونده، گشنه نموندین، همه چی خوبه؟ نه قربونت برم ما که خوبیم. آره اونم فهمیدیم جا گذاشتیم. میگم ما احیانا چیز دیگه جا نذاشتیم، نه که یه ذره هولی اومدیم. وایس انا فریبا میپرسم. فریبا؟ بله. فراز اینا چیزی جا نذاشتن؟ چی مثلا؟ چی مثلا؟ نه هیچی، حالا همینجوری گفتم. میگم دلم خیلی براتون تنگ شده الان، خصوص اون وروجکا. کاش بودن باهاشون حرف می‌زدم، مخصوصا نیکی. قربون اون دل پاکت برام، قربون اون قد و بالات بشم. الان داشتون میکنم باید حرف بزنن. نیکان من نیکی رو صدا میکنم. الو فراز قطع نکنی ها. الان رفت نیکی اصلا کنه باید حرف بزنه. نیکی مامان بیا بالا، دایی فراز از خارج زنگ زده میخواد باهات حرف بزنه. نمیام. بیا دیگه خوشگلم، دایی دلش تنگ شده برات. نمیام، میخوام بازی کنم. مامان نمیاد. الو مامان. نمیاد بلش. اوی میگه نمیام فراز. عیب نداره فردا سرد. حالا من دوباره بهتون زنگ میزنم، مراقب خودتون باشین. حتما زنگ بزنی ها، ما رو بیخبر نذاری. باشه چشم. خداحافظ. اوی من نچنکی. فراز آقا عادی برگشت. اون نمیگه چتری. از بیرون باز مامان بودو بیا. سلام دخترم. چرا آره. دیر کردیم؟ سلام عزیزم. باباتم باشه. نمیشه یکم بیشتر ببین. بمونین؟ هادی با بره سر تو. اشکال نداره. حالا یه آزمایش هسته‌ای دادی یا بگیر دی. مراقب اینا باش، همه زندگی تو ایناستا. خیلی لرزم گرفته. خسته شدم امروز. میرم دراز بکشم. شما ببینین اگه سر صدا زیاد شد برگردین همینجا پیش هم باشیم. باشه قربونت برم. بریم به سلامت. بچه‌ها خداحافظ. مراقب خودت باش. خداحافظ. اسکوتر که جا گذاشتی فریبا؟ هادی بله. یه دقیقه بایستا. چرا انقدر لرز؟ چی شده؟ چرا اینجوری بود؟ هیچی بابا، امروز کلی معطل شدیم دیگه. اول که رسیدیم قندش بالا بود. بابا که قند نداره. از استرس دیگه، داری خودش نمیاره. هیچی دیگه، رفتیم وایسادیم اونجا کلی معطل شدیم که قندش بیاد پایین تا تازه بتونن قند اون رادیواکتیو رو بهش تزریق کنن. هر 10 دقیقه یه بار یه تزریق 3 تا لیوان آب. فریبا وضعیت بابات خوب نیست ها. سرطان ریه است دیگه، به هر حال کم چیزی نیست. به نظرم باید به مامانت بگیم. میخوای برگردی؟ زمینی؟ چی میگی؟ چجوری داشتی میبردیمون تورنتو؟ همون جوری هم برمیگردیم تهران. باور نمیکنم رفتیم برگشتیم. یه بارم با فکر من بریم جلو. بله خانم اکبری اومدم. صدا مامانم. مامانم رفت بیرون. الان وقتشه بریم. گوشید اون که رو حالت پروازه، ولش کن، اصلا مهم نیست. سر و وضعمون هم که یکم به خودمون میرسیم، سوغاتی هم که یه چیزی میخریم ها.
چیکار میکنی؟ مگه یار نمیخواستی؟ سارا بودو. سارا صدا نکن میشنوه تو اینو بگیر. دستشویی دارم. الان چیکار کنم؟ استرسی میشم دستشویی میگیره. بذار بریم بیرون، من یه غلطی میکنم. فقط برو، اینو بگی برو هیچ کاری نمیخواد بکنی. برو من اینجا ساکن بوده. خونه رو برشوندن. خونه مردم رو زدن. آره. دیگه چه کار میشه کرد؟ جنگه. سلام چکر مادر. نه هیچی نه. یه سلامت بفرستن خدا. یه سلامت بفرستن خدا. این جایی که موشک خورده منزل مسکونیه. خوشبختانه عمل نکرد. آقا همین الان که بعدش هم